تهران. نام شعر بعدی آواز بلند هستش. وقت است که بنشینی و گیسو بگشایی، تا با تو بگویم غم شب‌های جدایی. بزم تو مرا می‌طلبد، آمدم ای جان، منعودم و از سوختنم نیست رهایی. تا در قفس بال و پر خویش اسیر است، بیگانه پرواز بود مرغ هوایی. با شوق سرانگشت تو لبریز نواهاست، تا خود به کنارت چه کند چنگ نوایی. عمری است که ما منتظر باد صباییم، تا بو که چه پیغام دهد باد صبایی. ای وای بر آن گوش که بس نغمه این نای، بشنید و نشد آگه از اندیشه نایی. افسوس بر آن چشم که با پرتو صد شمع، در آینه ات دید و ندانست کجایی. آواز بلندی تو و کس نشنودت باز، بیرونی از این پرده تنگ شنوایی. در آینه بندان پریخانه چشمم، بنشین که به میهمانی دیدار خدایی. بینی که دری از تو به روی تو گشایند، هر در که بر این خانه آیینه گشایی. چون سایه مرا تنگ در آغوش گرفته است، خوش باد مرا صحبت این یار سرایی. تهران، بهمن 1351. شعر بعدی آینه در آینه هستش. مژده بده یار پسندید مرا، سایه او گشتم و او برد به خورشید مرا. جان دل و دیده منم، گریه خندیده منم، یار پسندیده منم، یار پسندید مرا. کعبه منم، قبله منم، سوی من آرید نماز، کان صنم قبله نما خم شد و بوسید مرا. پرتو دیدار خوشش تافته در دیده من، آینه در آینه شد دیدمش و دید مرا. آینه خورشید شود پیش رخ روشن او، تا به نظر خواه و ببین کآینه تابید مرا. گوهر گم بوده نگر تافته بر فرق فلک، گوهری خوب نظر آمد و سنجید مرا. نور چو فواره زند بوسه بر این باره زند، رشک سلیمان نگر و غیرت خوش جمشید مرا. هر سحر از کاخ کرم چون که فرو می نگرم، بانگ لک الحمد رسد از مه و ناهید مرا. چون سر زلفش نکشم سر ز هوای رخ